دوستان سلام، امیدوارم که حالتون مثل همیشه خوب و عالی باشه. تو این ویدیو اومدیم به قلب تهران، جایی که در تموم طول سال شلوغ و پر جمعیته. قرار امشب بخشای جذابی از بازار بزرگ تهران رو بهتون نشون بدم. اول از همه چند دقیقه‌ای رو توی این پاساژ قدم میزنیم. اینجا پاساژ دلگشای تهرانه. این پاساژ جدیداً افتتاح شده و دقیقاً کنار مترو 15 خرداد قرار داره. پاساژ دلگشا با مساحت 50,000 متر مربع توی 10 طبقه ساخته شده و در حال حاضر 5 طبقه از اون افتتاح شده. تنوع محصولات اینجا خیلی زیاده و برای کسایی که شلوغی بازار رو دوست ندارن اینجا انتخاب خیلی خوبیه. یکی از خوبیای این پاساژ قیمت خوب محصولاته که دقیقاً مثل بازار مناسب اکثر افراد جامعه است. مورد بعدی موقعیت مکانی و طراحی خوب این پاساژه و در کنارش فروشگاهایی که به صورت عمده اجناس رو عرضه می‌کنن. پاساژ دلگشا تو همین مدت کوتاه بسیار محبوب شده و به زودی قراره فودکورت مجهز و امکانات بیشتری بهش اضافه بشه که من حتما بهتون نشون میدم. دستی هم بخور.
خب به یکی از قسمت‌های قدیمی و جذاب بازار رسیدیم. اینجا تیمچه حاجب الدوله است که معماری و طراحی فوق‌العاده زیبایی داره. یکی از خوبی‌های بازار تهران اینه که میتونید در کنار خرید کردن از هنر و معماری اصیل ایرانی هم لذت ببرید. یکی از قسمت‌های شلوغ بازار اینجاست که مخصوص فروش انواع لباس زیر زنونه است. لباسای اینجا بیشتر به صورت عمده فروخته میشن. دوستای عزیزم، از همتون ممنونم که تا اینجا ویدیو رو تماشا کردید. لطفاً با لایک ویدیو از من حمایت کنید و به هم انرژی بدید و با سابسکرایب چنل تو سفرهای بعدی همراه من باشید. تا ویدیوی بعد مراقب خودتون باشید و خدا نگهدار.